بچه ساده ترین مبلی که بلدین بکشین رو میکشین. یه مستطیل یه طرفش ارتفاع میدم، 4 تا پایه میذارم. پایه ها هم اندازه. چجور چک کنم؟ با خطوط موازی یا خطوط رگولیزه. درسته؟ این میشه اسکلت اون صندلی من. حالا رویش رو میتونم چیکار بکنم؟ یه به علاوه بزنم برای شما 4 تا خط بکشیم با خیز زیاد بکشیم. نه؟ ارتفاع بدیم. وسطش رو بردیم بالا. این شد وسطش. تکیه اینجا. این دوتا اینطوری وصل شده. همین نقطه ها رو جابجا میکنم عقب دارم همین مقطع دوباره میکشم یا اینطوری بردن بیرون و پایه ها میتونه صاف باشه. وسط مربع کجاست؟ از اینجا این به علاوه میزنم روی قطر میبرم عقب. این معنی دیگه نمیشه. این یکم به سمت قطر. درسته؟ اون میتونم مزینه رو بهشون قطر هم این با 3 تا خط اون راهنما درست کنیم برای خودم. باشید دیرید به بچه هم میتونی صندلی چجوری کشید. صندلی کشیده ازلاش اما هست اونایی که دیدیم میشن رو خط روی این وجه جور یه مقطعی رو میکشم من راحتی نقطه‌ای رو انتقال میدم. نقطه‌ای که وسط هست وقتی انتقال میدم مثل اینجا رو میکشم، مثل اینجا رو میکشم. این میشه مبل. میتونم یه خود نرمش هم بکنم. اینه رو اگر نرم میکشم مثل موقع چرمی میشه. درسته؟ اینجا هم مثل درشت میشه. راحتی